بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما درباره ملاک میخوانیم که ملاک چی میباشد و چرا ما در پروگرامینگ از آن استفاده میکنیم، خصوصا در زبان سی. چون از اسمش معلوم میشود و استراکچرش معلوم میباشد که یک فانکشن میباشد. میبینیم که این فانکشن چی میکند. The malloc function is used to allocate memory dynamically. خب اینا ما قبلا میفهمیم که یک فانکشن میباشد. در ویدیو قبلی ما خواندیم که چی میباشد و از آن به طور دینامیکلی یک مموری را ما اگر عامیانه بگیم اجاره میکنیم. پس به همین ترتیب ما آن را برای دینامیکلی الوکیت کردن یک مموری استفاده میکنیم. It allows you to request a specific amount of memory from the system. خب چی میکند؟ برای ما یک مشخص جای را برای دیتا معرفی میکند. چه قسم معرفی میکند؟ ایره در اینجا میخوانیم. فعلا عبارت را تکمیل کنیم. Here is a detailed example below. In below case it allocates enough memory to store integer size of int bytes. در پایین ما چی کردیم در اینجا که وقتی ملاک را ما معرفی کردیم، پس چی میگوید؟ enough memory to store integer. ما در انتیجر خود هر قدر دیتای را که حالی بخواهیم ما در آن استور کرده میتونیم. پس وقتی ما ملاک را استفاده کردیم، پس بفهمیم که ما با آن جای اضافی خریداری کردیم از در سیستم خود. با همین ترتیب ما بعداً چک میکنیم اگر در سیستم جای بود، پس برای ما، اگر در سیستم جای نبود، پس برای ما چی میکند؟ نل ریترن میکند. به همین ترتیب ما آن را اجرا میکنیم. The result of malloc is a pointer to the first byte of the allocated memory. اینجا چی میگوید؟ خب ملاک ما میگوید فقط اشاره میکند یا پوینتر را که ما گرفتیم و ملاک را استفاده کردیم، پس این پوینتر فقط به بایت اول در مموری برای ما چی میکند؟ اشاره میکند. ما خوانده بودیم در ارائه که اگر ما از اسم آن بعداً استفاده کنیم، وقتی ما ارائه ما مشخص کردیم، پس برای ما اول دیتا را نشان میدهد. ما میتوانستیم دیگر را هم توسط اندکس آن بگیریم، ولی اگر ما مستقیم از اسمش استفاده میکنیم توسط پوینتر، چی میکرد؟ فقط دیتای اولی را برای ما میگرفت. پس به همین ترتیب اینجا هم در بایت فقط اول بایت را برای ما میگیرد. پس به این معنی که وقتی ما گرفتیم یک پوینتر PTR را که این انت را گرفت و اینجا ما باز هم نوشته کردیم it's a type casting. این یک تایپ کاستینگ است که چی میکند؟ واید را برای ما the end تبدیل میکند. Converting the result of malloc. هر چی که از ملاک بیرون برآمد چی میگوید؟ which is generic pointer void، که آن پوینتر void می باشد to a pointer of type integer pointer، تا تغییر بدهد آن را به چی؟ به خود انتیجر تغییر بدهد. بعد از آن to match the type of PTR، تا بتوانیم به توسط int که تایپ خودش می باشد ما آن را معرفی کرده بتوانیم. پس اینجا ما فقط این چیز را اضافه کردیم تا هرچی که از ملاک جواب گرفته شد آن را به طور int استور کند، به طور PTR و یا پوینتر int برای ما چی کند؟ استور کند تا تایپ آن مشابه باشد. پس بعد از آن که ما گرفتیم دیتای آن را چک میکنیم
آیا در سیستم جای بود؟ اگر نبود پس برای ما خود به خود ملاک چی میکند؟ نل ریترن میکند. با وقتی نل را گروپ به پی تی آر معرفی کرد، ما پی تی آر را چک میکنیم. اگر نل بود بعدا میگیم بیادر گل memory allocation failed. ما چی میکنیم؟ باید با یوزر بگوییم که memory allocation failed، memory نداری. در غیر صورت آن چی کند؟ بگوید که بله میموری خود داشتی تو، خب حالی چقدر دیتا را تو در آن استور میکنی؟ من در این چی میکنم؟ دارا استور میکنم، بعد از آن من از آن استفاده میکنم و پرینت میکنم. خب میایم همین مثال را در IDE خود میبینیم که چه قسم کار میکند. پس میریم به IDE، ما از هش include استفاده میکنیم و بعد از آن stdio.h و اینجا همچنان ما یک دیگه فنکشن را استفاده میکنیم با خاطر تایپ کاستینگ و ملاک برای اینها ما استفاده کرده میتونیم که برات از stdlib.h و میایم بعد از آن از مین استفاده میکنیم و کد خود را اینجا پیست کردیم. پس کد خود را همه چیز آماده می باشد، فقط اگر ما بخواهیم میتوانیم آن را تغییر بدیم هرچی ما داشته باشیم. بعد از کنترل اس کد خود را رن میکنیم و میبینیم که no such file directory. ما چی کردیم؟ در اینجا سپیس در اسم از سپیس استفاده کردیم. پس به همین ترتیب برای ما چی کرد؟ پرینت نکرد. چرا پرینت نکرد؟ وقتی می آید توسط GCC برای ما exe فایل آن را می سازد، پس چی می کند؟ ببینید اینجا تا دینامیک گروپ ولی سپیس داشت و دات سی را در اخیر نداشت. پس از آن چی کرد؟ صرف نظر که ما آن را باید از اندرسکور و یا هیچ یک فاصله نبتیم. بعد از کنترل اس دوباره رن میکنیم و غیر از کدام ایرر برای ما exe فایل ساخته شد و جواب داد. یک چیزی که باید فعلا هم برای شما بگویم ولی فعلا تمرکز به این نکنید چون ما بعداً به تفصیل از آن یادآوری میکنیم. بعد از این که ما توسط ملاک یا کلاک یک دیتا را گرفتی با یک دیتا جای را معرفی کردیم، پس بعد از آن تا ما کار ما خلاص شد باید ما چی کنیم؟ پس دوباره همه دیتا خود را از آنجا بیرون کنیم، چون یک گفته میتونیم برای موقتی تا دیتا ما را بگیرد. پس ما اینجا ptr میگیریم تا فری کنیم. پس بعد از کنترل در اکزیکیوشن ما هیچی فرق نمیاد، فقط برای این که کار خود را ما اجرا کردیم و بعد از آن ما چی میکنیم؟ دیلیت میکنیم و یا هم آن منطقه و یا آن سپیس را ما دوباره خالی میکنیم، فری میکنیم. همین قدر. پس این بود درس امروزی ما. تا بعد، خدا نگهدار.